مشکل جلو داری چکار میکنی؟ چی میخوری؟ میرم وسیله ماما بکنم کامرا کو کوسی چه؟ چه موقعی کوه فاطمه؟ معتاد مفنگی سر دست مونه چایی کنیم؟ نه خواب بیا برایش بده بیایی میخوام بیا یه چایی برده تا یه چایی برام سیش برش بگم بیا یه سیخم خور پنی من باید سیش بیام خوب خوبی خیلی یه جا برم بشینم فرقی نداره لیانا خاله لینا رفته کجا؟ خیلی میخوام رو سرم خب بعد وقت بشید تا جا خواستی بمیری حداقل بشه سبیل که کوتاه چون میخورده آهمی درو مگر حرف مزه چند بر کن ایگون من علی چی وردی ایران سلام کنه ببره من علی چی وردی نیری خیم بگید چه مثلا خیم چه بکنی سایکو ایخم روی من کو خب ایخم روی من کو یه برم با هم کو نه من چه کوی با اشتا دارم برم یه چوی بردم خم نیخرم میخوام برم سارا کار دارم نیخری چوی نه چی که چه زمون شانسی نه میدونم بیاش زرزر نکنیدم نه چردی با قیافت هیدی سر ما زمون نکش بچه پارو یک سر ما زمون کشه چه پاروه چیه؟ بله چه خواهی بقیم یه به تخت با هم بکشی ایگون تخت خوابشتم اون چه برش دارم بیا کمک هم تازه شستنش میتونم خود کنم بکشمش بیا بعدی من تو بکنم زیاد بزنم باش بیو یعنی موسا بیو نه این اسمش همین دو ایام را همین بی سخت که کردم یا گم خونزی نگیاد چون دکتر سیه من خونزی الان نیاری ها خب بیشتر بیا باید دور بزنی نه نمیخوام زیاد نمیخوام زیاد یه بشه فقط شما بلندش کنم بازش کسیم مثلا این چون خون بلندش کنم تو فقط بخی نجات کنی یه نشه بشه بگه چوب چایی که بردم سی ایدی دلو نبستم چه؟ چایی بردم سی ایدی دلو نبستم فاطمه نیسته به در را؟ شما داره بپشتم نیستش چی داره نمستی؟ یادم رفاتی بیا برم تا بجوریمش که نیتونه زیاد دیر رو بیاد خندی بیا برم میگم به نظرت ما یه آدینه ایدی گردم؟ که برا بیمیره ایدی و افسار ایدی سیمه مهمه ایگام فاطمه چه لیلا گفت نیتران زور بزنن تو دست چه ساله همون پرسی؟ اگه بسه تا سرچ کردی خود یک کار زور زنینو ناره کار باید چه نمیشه یعنی با اعتماد نوری ما داره هیچ که اعتماد نداره اگه اعتماد نوری تمام برم اصلا یه نفر دونه به جوز همون ما از هم اول هم میخواستم از زنده فیلم میگیرم تو باید تا از زنده فیلم میگیرم حالا تا اون موقع که اعتماد بی و بی با هم کار کنیم و یا اعتمادی نبود بس اعتماد نیست اپراتور بس دیوار موش داره موش هم گوش داره بس این نیست که ما اعتماد داره اعتماد خود الان گوید یه اعتمادی نارم ویش کن اون به هیچ که با این همه بلایی که سرمومه به نظرت با اعتماد کنم و یه موقع نه یا مقصرش مو بیام کار باید ندارم اعتماد ندارم نه
نه بچه من سرق نکنم. جدی؟ به نظر میتونم بچه من سرق کنم؟ نظرم خوب کاری کردی. من اون روز که آمدم بیبی داخل مطب خیلی فکر کرده بیام. خب چه باید کار کنم؟ من مادر نیستم. الان بچه‌م قلبش داره ایزنه. مثلا من وجودم حسش کنم. من یهو مثلا بخوام بکشمش. حالا بوشم هر چقدر بد بود. ایدی هر چقدر بد بود. مخو مامانش حسم. درست. من احترام یه جوری بزرگش کنم که افتخار کنم بهش صبح. باباش بده. احترام یه جوری تربیتش کنم که باعث افتخار خودم بود. به نظرم خواهی به نظرم صبر که تا یه موقعیت خوبی پیش بیام کلا فرار که از رو که اگه حرف لیلا هم راست بود دیگه نتره بعد یا بچه نباید بسونی یا لعبه خواهد اذیتت کنی یا هرچی چه با اون زندگی فرار کنم؟ اون زندگی خود مال تو نیسته. تو خدا هیچی به اون زندگی نوری. تو فقیر یه بازم میتونم کار کنم و دستش برم درسته؟ من یه نترم نیازی به عیدی ده نوری. نیاز درسته ما نیاز به عیدی نارم ولی که به این تخت خواب مال منه این موکیتی کیرنه مال منه ما زحمت کشم نیستم درسته سی خاطر ندامشون را ولی صابونه اینه در ازای اجاره ای داور عیدی درسته؟ راحت ترم اجاره شه بیام با کار کردن ترم کار کنم بچه که کار نکنم چه اصلا ایرن ول کنم برم که لیلا بشینه سرش قشنگ خب میشینم سر اون زنده ایم یه کاری هم میکنم که اونا آسیا بانه دست بدهکاری ارتت چی کنی قبل بدهکاری چی داری؟ کار کنم لیلا هم فکر کنم بله تا سر کوچه اوری هم ریونه میشه بیا تا با هم بریم پیداش کنیم واقعا رایدینش؟ که ها من یه کلو بیا همه چی دستش بگیر مثل پایین ترسم که چه خون سردی میگم ایدی ریگی نه پنکو سا ایدی رای تاکورو رای میره بوزیادش رای کشه رای کشه بعده اگر یکی نه داغونی کنه یکی دیگه نه هیچ کنه داغون میکنه مواد داشت نرسم کاری که نیستم چی درست موتابه؟ نه تازه قبلا یه بار روز دکتر مثل خیلی بچه بینی رستوران چل هر چقدر خواستیم ترش کنیم نترس یه وزون به یه دلایلی ترس چرا دوری من سینجی میکنیم بیا بریم خب آقا همه کارت تکرم بیا بریم فاطمه بیا بریم خوشحالا چه؟ یه دونی کارت من کارتنه باش کارتنه بیا بریم فاطمه خواهشت کنم بیا بریم فاطمه میخوام برم بگردم بچه نبیم ماما بیا بریم خواهشت کنم فاطمه بیا بریم پیداش کنیم یه اگه راه همه کاری کنیم فاطمه همه کار یعنی چه؟ بیا بریم ایدی پیدا کنیم بعدش هر جایی خیلی بریم اینه این سوزن برداشت فاطمه خیلی چی درست کنیم مو؟ هم کباب کنم بیا تا بریم فاطمه ایگو بس نرم سوزن رازدش خواهش که تو نکن ایگو مظلوم کنه ایگار دراستش باید سوزن بیا بریم گیر بله؟ ها همین کنم ستارم بله نگاهیم واسه بستلم در کنم این طرف هستم چه خبر دارید؟ کمک دارد رو فرمان زیر نیستن یه سبت وسیله رو برم با انجمایی که صبحی رو برم سنگینه بیارش دورم پینان چقدر عجله نمیکنی تو ماشاءالله عجله نکن ایگم لیلا به نظرت برم کور و دیگه معتاد بگردم قرار رنگ همون رو واسه که چیز ورداره بکشه تو و جایی که بره و دینش بگرده بیاره ای رو درش قف کنی خب باید یه فکر اساسی کنی من الان بیام دوباره ایدینه بگیرم بومش به تو من فکر میده نیکشه
خب چه بکنم؟ تیه چی بگو؟ باید چی فکر بگم؟ اساسی کنی. ها؟ باید فکر اساسی کنیش. خب چه؟ فکر اساسی چه؟ ما مغزم فکر اساسی نیست. تو بلدی سیمون بگو. اولش ایدی ارزش نمی‌کنه کارا دیگه. دو مندشن. دو مندشن. ما برمیش کم. یه بای مایم کم؟ ای دلش خواست. من گوی واسان سرپوز بینا من ایدی خوابی میکم یا نه کم. اگه دوست داشت بیام میکم. دوست داشتنی بخو دوست نیاره. هیچ موقع دوست نیاره. بخوام دوست داشته ده وقتی دوست داره چشم. میگم بریم بگردیم مجبوری بیاریمش. مجبوری بیاریمش. نیه او کسی رو مجبور کنیم. بسا پیرش نیم. دیگه تسلا. یه دو جا اگر دوزی که همون روز با لوش بود. لوش بود و تا برم زنده. نونستم معتاده. اگه بدونستم که حال لوشیدم. من میزنم معتاد نو؟ میزندم؟ آدم سالی میرم زندان خلافکاری داره. یه خدا خلافکار میخوش. یه خوشی شده. الان کپشنش؟ دنبال هفتش بی. نه چه کی داخلی قصانی؟ ببینم خواسته بده هم بلند میکنه. از این درست یه دست جان اینا شاید رفته. این دست جان سر بزنی؟ الو ایدی کوره نایی؟ یعنی چه کوره؟ اگم کوره رایی سیچه به ما نگوی رای سرا سیچه به ما نگوی رای سرا آدرس به بیا لیلا باید صحبت کنم سیچه زنی از اون جواب منه نه چه بچه پرو بی الان کو رسونی و ما ربطی نیارم نه ایدی پیدات کنم دونی همه سوراخ موشک تبلدم پیداتی کنم خاک دوست دارد مسیتنم میخوام تا پاکه بوی تا سیکیه اصلا جواب منه هم نیا داخل این کوچسته این دور بزن دور ببار این رو هونه که رفیقت شد هر موقع هرچی چند داره ریرو شایلا که میدونی ریش کمی کنم 20 بار موزن یزدان جواب نیم مرده و زندهش نیستم درسم به اشتری بیادم انام و هر کاری که بکنیم انام نیم چه کاری کنم انافتنم و نامنه تا کار هنش نواشته بود ایرو یونشه؟ نه بود بر تنه او داخل تنه بونی فراری آره برو در باز کن برو پیش مامانی ببین بابات اونجاست لیانا هیگه خواهم بیام تت رسل نمیشوری
بفرستش بیوم تا بنامش میره برفتیم چوبه کایزی تر بیومه فاطمه قفص بسیاری یکی جلوتر من میره یه خورده پیل دستی هم تمیسه از جلوتر بیومه میگی رفتیمش یونه چشه؟ اینه هیچیش نیم رفیقش قطعا رو یه جا نشسته چه استرس هم داری؟ راه بکشی که راه بکشی اعصابم خوب بود جا اولی ریم هیچ خبری نبید یه رو رفته پیلیسه قطعا این سر یه جا بنشینی بکشه او جاش و ذهنم نیرسه کورو نه همون جایی که گیرای بیمیش؟ نه اون ده ایدونه تا همدونی ده نیرو رو جای مشترکی اونم قطعا نیرو میدونی به نظرم موقعی که وسایل زندان طوری بود چون قبلش خدا همش با همون بیمیسی طوری نبید جلوتر هم میدیم تو ایکون ای بره دور بزن بره پشت گلزار مشکل سر کنم؟ شکل مرور هم میره اگه ایره نبود یه هیچی نمون فاطمه نه مزار کسی خاصی داره سمزار گوش مزار گوشه بیرم خاطر رو چی مثل بکشی هم؟ بدونی هیچ کشی نکن حس میگو شاید هم نیک بگو میرم آسان؟ جلو درش بسن کیه؟ هدیه؟ بسا تحمیل بمون خده ما وقتی لیلا اینقدر دوستش داره و اینقدر اینی و بوسیش نارتی و بوسیش به نظر چه نباید عاشقشو بایدی چه باید به زن بسونه یک دنه بدبخت کنه سپیل لیلا خیلی دوستش داره بیشتر آدم از سپیل همه کاری کنن چون مامه با کی زنگ زنه چوبی هیچ نبی؟ نه ببش سلام یه فکر همه دارم چند تاشو زنگش رو دام چه خبری نیست یه فکر دارم نبی خیلی عیدینو دوست داری؟ تو گیرده و ما فاطمه بلون کن فعلا که ادیت ندوست داره من زنگش زنم جواب نیه 400 بار زیاد زنگ زنه و تو نه جواب بده لیلا میتونی و بوی برات دلش میگرده بیو برای مثلا یک نشناسم باش قبلا معتاد میدونه با پیداش کنیم برمش نشناسم خب قبلا معتاد میکش بنده خدا خب حالا ترکه میتونه پیداش کنه هم فاطقه اونی که رنور نمیدونه خب هم بریم بینیم من یه کمپ خوینه همون معرفی میکنه که برمیشون رو یا برو میتونه بگرد یا چشم نه فاطمه چاره نارم هر کاری خیلی شاید درد سر اتفاق هستی منم هرچی بون نیست زندگی ما واسه زندگی تو چی نگرد سرن نگرد درد سر اون بچه‌ای بی که اصلا کشتمش تمام بمیره عده هیچ سنخیتی با توی فاطمه ما واقعا اشتباه کردیم که بعد گفتم واقعا اشتباه کردیم بعد گفتم بچه تصدیق کن حالا که سرقش که همون دیگه شوگی ما با قرآن و نیت بدی به تو نگم سرش کن و نیت بدی نگم چون به ایدی گوه اشناسم نیتره بچه زبط کنه نیتره مخی ترسم خیلی برای یکی دبساز بی حیایی چند شرمنده واقعا ناراحتم فاطمه نمیم چطوری باید بگم که بفهمید
فعلا که قاتل بچه بود. چکنم فاطمه بو برگردونمش؟ چطور؟ یه کاری کن ایدی پاک و بتونه مثل آدم زندگی کنه. موقع زندگیتون ایران خوشی ایدیست مهمه. با تو خوشی بل با تو. خوبی محمد کلی خواستم بینمت. ها خب باش همون رو بوسه نزدیکت کن. هلایم باش خداحافظ. برون بده. اینه؟ حتی برامت میرد؟ خواستم میرم ببینم بغانی هست شما سلام خوبی؟ سلامتی؟ چی کنی؟ قربون سلامتی به داخل کار دارم بیتو بشین؟ شما بدرم را عقبی بیادی رو خیلی رانه دیگه کنی یا نه؟ بش خبر؟ چی کنی خوبی؟ خوبی؟ سر کار تره یا نه؟ چه؟ خوبی سر کار تره یا نه؟ خیابون کار داشتم. سه دقیقه برم میرو بخواستم یه درخواستی باید داشته بودم. بگم یه کمپ خوبی سراغ نوری؟ کمپ چی؟ سی ایدی ایدی معتاد من؟ اون موقع که به فرسته میزندم من نظرم معتاده میزندم من چیزی نکنم زندان چه شردنه؟ با چی جشته؟ نونم ولی از موقع که به زندان میتونی اما قبل از آن معتاد دست زرزر نکن حرف نزد کاری که بتی خانه انجام بده خفه بو حرف نزد کمپ حرف خوب نزد مثلا ده تا بون دهن بگوانان یه اصلا زندگی قیافه لیلی؟ یه اصلا قیافه مردی اومدیست تو بیاسن چطور فهمیستن چه معتاده یا چیش دینه چطور بیاسن آه چی باشتی؟ تو چه چکاری دی؟ نشتم هیچ سایی که سخت دکو این کمکی که باید خوصیم انجام بده خب؟ لیلا کم حرف بزن لیلا گوش مثلا میدی؟ بخاطر تو نومه میره چند حرف بزن میخوام میره گوش بده لیلا میخوام میرت پیدا کنستی ایلیش یا همین رو جفت پیاده کنه برسان خون برم باش بگه زرزر نکن می چشم میگم ده تا بانه سوالی که باید رب ناره نپرس من میکنم اصلا باز میخوام درم باز میخوام باز هم لیلا بدرم؟ باز نه اصلا که میخوام بشین درم بشین حرف نزن به دهن تا بانه پس اسمش چنه یه روز داخل جیب کاپشانش معادل نونم چنه یه چیزی سفیدی بی شکرکی بی نونم چنه چراغ حتما ختم با هیچ چیزی دونید سنه نه یه خیلی هم بیابام میکشی؟ نه معتاد معلوم بس تام سابقه داری بیا تام سابقه داری بیا با ما بکش الان نیستم دنیا نخشت یا ایشان الان بدن از ساساوی مثل موش گربه و دین هم هی گردی بس داره دیگه برای کورو خیلی سکنی من نونم فقط اخوام بینم میدونی تو مثلا بلدیه چند جا که همی مستقبلم کنار صحبت کنم مخصوصا نیفهم فقط شما مثل موش گربه برای چاش داری خیلی پداش کنی اصلا مو کار نارم لیلا از صبح تا هیگو میره ما کارش دارم همان همینه بگم ما کارش دارم سه خاطر زینا یعنی من کار نارم خاطر سه کار بده خوش پیداش کنی ما پیداش کنم تو بگو کورونه خاطر حد سیفته زنی باش کورو تسی بود سیفته باش و ما خواهش ماشین نارم خواهشش کنم یه چند جانه ایدونه هستم رام گشتم نیمش الان جایی وزن تو ایرسه ایتاری لطف کنی در حقم ایتا خوبی باش حرف بزنم لطف کن در حقم 2 جای کشناسی 3 جای کشناسی 4 جا 5 جا تا برم بگردم جای نسراغ داریم اما خون چند جا رایی قبلا چه خمو داخل کار بین ها بر به جای بی خطاب رو همون رو بلی همون رو نیانه تو کار خوبی داخل هم اونجا بی داخل کار جو البته رفت من باز حفظه تو ها تیکه پرونی جواب تیکه تا بابا بشنفی یا نه هیچی نگو من چی میگم و کو برم برای مسلم آروم برای آروم تر برای
خاکی هم میره واسه نه تمیر واسه برام برام میاد. واقعا معلوم با محمد سر کله نزن. معلوم مسابقه داره سکار چه جایی این اصلا به فکر من همدنی رسید. نرم باش برم ایره چی کشی تو چا با محمد داری برا خشه بکشه فقط تو چه اصلا رایچی کشه چه نه؟ زن و هزار جای بنام زن معیوبه چه جایی اصلا برامون سو باغ چه قشنگه لیلا بالا بادم پاییزه خب این برگلش نارنجی و زردی و بعضیش سبزه بعضیش من زنده خودمون زرد و بیان خواب بریزه بعضیش هم سرسبز و تازه زندگیش بعضیش هم سبزه تازه شروع کنم ایگم حسی کنم مثل عاملی که حامله سر همه چی احساسی بود او تو حرفی زن اینو محمد یا بیا بدین کاری اومد خوشتینای نیش نه همه خواهش بیا چی ایدی ببینه هی بگو بیا همه چی هم افتاده است کم ایدی بهش مفنگی؟ البته هرچی و هرچی گوی سر خطمی نبیش؟ نبینم حالا جلوتر باز جلوتر شالله جلوتر داری حرف بگی که هدف اکتیو فرصه دیمان تو ما که معتادین کارمون نوشتی الان که عید رسید در و در دنبالش کردی ها؟ ایگم من یه بوی چید بود محمد یه بوی چید بود ایگم زیرش هم دینشو گرده بعد چند سم دینش بگردم و تشون باش نیفتی ندونی دو بخوای میگو تو خود بیفتی و جونی ببینی مشکلت تنه بیفتی و جون هم دیم همه مشکل داری با هیچ که اینتر بسازی بازبانی مشکلات همه شما میره معتاد میره معتاد بخوای بگم خود بی که قبلا معتاد بی همه چی خراب کردی ایت نبی هیچ موقع ایدی نیمه زندگیش که بدبخت بشی هموسن همیشه دنبال میگشت من پیدا بچه ترچان بدای چه نبی تو گفتی نه الان در و در به دنبال عید بگرده ایتا که بدونم تو بهش گفتی من مردمه من بچه شبش نسه بیانسی افسرده بی چی دو دنبالت بگشتی تو واسه معتاد بی تو گفتی معتادم زندگی تو درست بکنی الان ایدی معتاده خب ایما هم دونی نه ما افسرده چی هم نه بلیوم که اگر ما گفتم مرده ما خوش نخواست دنبال میگرده ولی ابی گشتی پیدا میشه من گفتم چندی زندگی راحت‌تر و بود اگر دنبال من نگرده ولی اگر واقعا من بخواستی دنبال میگشت نه ساده خیلی مرش گم داخل مزارع بگرده ببینی تو چیزی مرده زنده داخلش نایه فعلا برای میره معتاد تو بزن میره معتاد بهتره میره مرده میخوام میره معتاد بهتره فعلا چیز نشسته من چند جلوتر برم باز جلوتر همین برم پایین همین برم پایین جلوتر چی برید یه ذره جلوتر یه اشکفت مونه یه قاری مونه خیلی شلوغ من یوبو میباید بیرون ما قبلا خمود جان نوشتیم بخوصیم و میمیری خوصیم البته من نبیام خیلی بیرم احتمالش هم هست چون خیلی به شهر زیره ده چست میده زایدن سراغ نارم یه خطاب نمی بالا نسیکنی بودن همه ریانه امروز هم شلوغه نه سیغه شلوغی رو واقعا فکر کنیم چون شلوغش که شکش نکنه حس نایی تایی بود بیا فلان بیا بالا ما حالا رو زیاد بیام بالا تو بس ما برم بیام بالا چی کنم؟ حتی بهش بکن برم میشه تابرون میده ایدی به دست شما مفروری نیسته اینطور تیر خدیات رو کنه خب بلکه دقیق کورنت همه باقش رو نبینه تو با نه این نه ترس چیر زنه تاوری میتره برا معتاد همه کنید سابقه داری ها زمانی بودیم
لا حالت خیلی یابه میرسونه نه فاطمه چشمی میکنه حالا خونه بیا حتما خونه رو بیا. بیا همین همین کشی بچینی خیلی ماز کشه؟ ای معتاد بدبخت فرار که یه همه رانه بیایی چه؟ اون یکی شهر زید یک اینه چه بکشی؟ آشقال برو سرا من نیره دو دست ما فرار کنی ببینم معتاد یادتی همینه من چه میگفت تو معتادی یادتی نظرش کردم تو ربطی نداره یادتی هم میگفتی معتاد قراره جاشو نشون قراره زیان در روز یکی خر نماگو خود معتادی کار داره هر کاری خودم خودش میکنه نیستم. اما ربطی ما معتاد نیستم خوشم یاد تیله خود ببینیم معتادی اصلا برا بار خب برا ریخته قیافت کن برا خب برا بار چند سال کسی خور تو بعد برا بله برا دتات وحشیه اصلا نیبوی چند برم معتادی برا گینه برداری چطور بیاری فرار کردی آوردی فاطمه رو آوردش فاطمه جونجونی آبرو تهیه هم بود یه ذره آبرو داشته تهیه هم بردش یعنی چه؟ قیافش کن سه لباسه سه لباسه فنگی که تا پیش می کوچیه بی اوری ور دنبالش بین همه سه لباسه معتاد سه لباسه دفعه